سلام به همه شما عزیزان، امید است خوش و صحتمند باشین. اصیل هاشمی هستم، باز هم با یک درس دیگه در حضور شما قرار دارم. درس امروزی ما به ادامه درس های ابتدایی خیاطی آموزش پیشبند می باشه و پیشبند بر علاوه از اینکه یک ضرورت آشپزخانه است و دوختنش در تجربه شما را در قسمت درزای راست، درزای گل و جیب زیادتر می سازه. یعنی هر قدر که پرکتستان با تکمیل پروژه خرد بزرگ بیشتر شد و با منداز تسلطتان در روی خیاطیتان و روی کارتان بیشتر میشه. بنان به خاطر دوختن از این پیشبند در قدم اول باید پاتنش روی کاغذ رسم کنیم و ما قبلا یک پاتن آماده ساختیم، ولی حال به شما نشان میتیم که چرا قسم پاتن بر خود بسازین. خب در قدم اول یک کاغذ که یک مستطیل که با طول 32 اینچ و عرض 22 اینچ باشه رسم میکنین و بعد ایره قات میکنین به این شکل. یعنی با قسمت عرضش ایره دو قات میکنین مساوی، به خاطر قات میکنین که وقتی که خطای گل که در پایان است یا در بالا است هر دوش مساوی، یعنی یک اندازه روی هر دو قسمتش رسم شوه. خوب در قدم اول از بالا یک خط ال شیپ، یعنی به طول 11 اینچ و عرض 5 اینچ رسم میکنین به این شکل، یک 11 در 5 اینچ و به خاطر رسم این خطای گل که میبینین در روی پیشبند یا در قسمت پایان پیشبند از یک نمونه ترسیم خط منحنی استفاده میکنیم که این هر دو ضلع از این 5 اینچ میباشه، یعنی 5 در 5 اینچ و ایره به این شکل در این قسمت جا به جای میکنیم و این خطای گل خود رسم میکنیم و همچنان اینمی نمونه را در قسمت بالایش به این شکل میگذاریم و رسم میکنیم قسمت بالا را و همچنین در قسمت دامن بازم از این نمونه استفاده کرده و خط گل زیر دامن به این صورت اینجا رسم میکنیم. خوب در قسمت جیب فقط 4.5 اینچ از پایان و طرف بالا یک خط میکشیم به اندازه 6 اینچ و 6 در 6 اینچ و از قسمت بغل اینه 2 اینچ جدا میکنیم که از قسمت 2 اینچ جدا میکنیم و در جیب ما قسمی که جیب میبینیم پاتن جیب است که خود پاتن جیب هفت و نیم اینچ طولش است و هفت اینچ هم عرضش می باشه و چون یک اینچ در قسمت بالایش را قات میکنیم یک اینچ قات بالایش است و نیم اینچ هم قات سه طرف دیگهش می باشه و به این شکل این جای جیبه در روی پاتن نشانی میکنیم و یک سوراخ میکنیم که با این قسمت جیبه جای به جای میکنیم و میدوزیم و این حالا این گولی های خود این قسمت را قیچی برش میکنیم و همچنان قسمت بالایش هم امیه فاصله بین به خاطر بند یخنش این فاصله بین دو بند یعنی 3 اینچ است که نشانی کردیم و توسط از این آله که به نام ناچر یاد میشه ایره نمی سوراخ میکنیم که در این قسمت باز بند یخن خود جای به جای میکنیم و همچنان یک به خاطر بند کمرش هم یک 3 بر 4 اینچ از این قسمت پایان
نشانی میکنیم و توسط این نقطه را قطع میکنیم. و این ناچر یا ناچایی که در این در قسمت وسط این ناچا در وقت دوخت زیاد کمک میکنه، به خاطر از اینکه پیشبند ما از دلا تشکیل شده، یعنی که یک لای رویش است یکی لای درونی یا از سرش میباشه و زمانی که این نقطه ای که نشانی میشه و بازمی خطا رو در روی پارچه تان و وقت قیچی کدین نشانی میکنن و وقت دوخت دمی نقطه رو روی هم دیگه قرار میکنن و در دوخت یعنی براتون مشکل خلق نمیشه. و همچنان یک ناچ چوم در قسمت وسط از این خط گلتان میکنن. خب بخاطر از این پیشبن بند یخن شما باید 21 انچ طولش و 4 انچ هم ارزش باشه و بند کمر یا کمربندش هم 34 انچ طولش است و 4.5 انچ هم ارزش. خب از این حالا ما اینجا وقت قبلا چه پیشبند قیچی کردیم برش کردیم و در قسمت جیبش فقط شما را نشان میدیم که چه قسم جیب در روی پارچه. وقتی که دو لا پارچه را میگیرین، از یک پارچه درونی یکم پارچه بیرونی، دو لا را به این شکل قیچی میکنین و یعنی این نقطه همین جایی که توسط ناچر در پاتن نشانی کردیم اونم در روی پارچه تان نشان برش میکنین به این شکل. همچنان این جایی که بند یخن است در روی پارچه تان نشانی میکنین و همه جایی نشانی شده را در روی پیشبند تان نشانی میکنین و در قسمت جیب فقط میتونین در روی در پارچه روی نشانی کنین، به خاطر که اگر دستار در می نیست و اگر خواسته باشین میتونین در روی به حساب در دو طرفش جیب بدوزین، ولی ما فقط در روی پارچه بیرونی رو نشانی میکنیم، یعنی سنجاق داخل از این سوراخ هایی که چهار کنج جیب تعیین کرده یعنی نشان میکنیم، سنجاق داخل میکنیم و این حالا پاتن از رویش میبرداریم و توسط تباشیر نشانی میکنیم امی. و چون جیب در روی پارچه دوخته میشه به خاطر ایره در روی پارچه نشانی میکنیم این نقطه را به این شکل. و این شکل چهار کنج زیره نشانی میکنیم توسط تباشیر یا قلم. خب پارچه های ما آماده شده، این حالا میریم به دوختنش. در قدم اول ما جیب های خود جیب ما آماده ساختیم و این چهار طرف جیب سرچ کردیم. شما میتونین با کوکای زیگزگ چهار طرف جیبتان بدوزین و در قسمت بالایش برابر یک انچ لایی ما یوتو کردیم و این حالا جیب آماده میسازیم بر دوختن و در قسمت اول بالایش برابر همون جایی که نشانی شده این یک انچ پایان میاریم و در طرفش برابر یک نیم انچ میدوزیم به این شکل. طرف جیبه به این شکل جیب روی راسته میکنیم همین قاطشه قاط بالایشه و در رویش یک درس میدادیم در روی جیب برابر همون فاصله یک انچ پایین تر. شما میتونید دو درس بدوزین ولی نظر و ذوق شماست که یک درس میدوزین یا دو درس به این شکل.
خب زمانی که درز بالا را دوختین با زمی جیبن برابر نیم انچ سه طرف شقات میکنین یا بهتر است اوتو کنین به شکل اوتوش میکنین و در روی پیشبند اون نقطه ای که نشانی شده در اونجا جبه جایش میکنیم سنجاق میزنیم میدوزیم. خب با خاطر بند یخن یه بند یخن ها این پارچه که میبینین یه بند یخن است و به این شکل قاط میکنین و یک درس از این قسمت آخرش میدوزین یک درس و اندازه نیمنج و با دوز روی راستش میکنین که ما نظر وزیقی وقت دیر قبل آماده ساختین به این شکل اوتوش میکنین و در رویش یک درس برابر یک سانتی یا نظر وزه اختان است که میخواین دو درزه بسازین یک درزه و دو طرفش میدوزین و این درزه های راست خوب است برای که زیادتر پرکتستان زیادتر روی درزه های راست بیشتر میشه اگر دو درزه بدوزین. خب این حالا این بنده ها را در جای نقطه ای که نشانی شده امرای جیب در این پیشبند جا به جای میکنیم. این بنده های یخن بنده یخن بنده کمر و جیب در اون نقطه که نشانی شده بود دوخته شده به این شکل این دوختیم و این حالا پارچه درونی یا استر در رویش قرار میدیم و کمربند را داخل میاریم و همون نقطه ای که نشانی شده رویش سنجاق میزنیم و چهار طرف شده بسید چهار اطراف شده سنجاق میزنیم و میدوزیم برابر بندازی نیمنج سنجاق به این شکل همون نقطه ای که نیمه وسط نشانی کردیم دقیقه قسمت کمربند فقط یک این قسمتش باز میمانیم و به خاطر از اینکه باز روی راسته بسازیم این از این قسمت باز میمانیم و متوقعیم درز میدادیم چهار طرف شه و پیش از درز فقط سنجاق بزنیم به خاطر از اینکه شما رو کمک میکنه که دیگه تان شور نمیخوره و نمو نقطه ای که باید قرار داشته باشه دوخته میشه. خب این حالا میریم میدوزیم این از این شروع میکنیم پس این نقطه ختم میکنیم. خب پیشبند ما دوخته شد یعنی چهار طرف از داخل دوختیم روی راسته کردیم اوتوش دادیم و برابر یک نیمنچ چهار طرف شد یک روی درز روی دخت با درز روی تمامش کردیم و حال دیگه پیشبند خود رو میبینیم که چطور آمده. خب این بود درس امروز ما. امیدوارم از این درس خوشتان آمده باشه. تا درس بعدی خداحافظ.